بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا اینکه در برنامه‌های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. سوالی که همکنون در دست بنده قرار داره و برنامه‌مون با توفیق الهی باش آغاز خواهیم کرد اینه که بیننده میفرمایند اگر شخصی به خانومش بگه که اگر این کار کردی بر من حرام هستی، آیا طلاق واقع میشه؟ حال اگر زن اون کار رو بکنه، یعنی نافرمانی کنه و به شوهرش نگه، حکم چه هست؟ در اصل میبینید که دو سوال واقع شده. یکی از سوالات اینه که اگر مرد بگه که حالا به خانمش بگه اگر فلان کار کردید، اگر سفر کردید، اگر رفتید خانه فلان و دیگر مسائل، علی کل حال میگه که بر من حرام هستید. و سوال بعدش که حال اگر اون کار انجام بده خانم اما بخواد مخفی نگه داره، به همسرش نگه، اینجا حکم چیست؟ که دو سوال هست مربوط به هم. اولا لفظ این که بر من حرام هستی نمیشه گفت صراحتا این طلاق هست، زیرا که اون کسی که این رو میگه بر من حرام هستی، بعضی موقع ببین مادرش برش حرام هست، خواهرش برش حرام هست، اون رو داره بهش تشبیه میکنه، یعنی زهار هست. اما حکم زهار این نیست که دیگه طلاق واقع بشه، جدایی بشه و دیگه نتونن به هم برگردن، نه، بلکه کفاراتی وجود داره. یک نوع تأدیبی هست که اگر مرد این کار کنه به هر حال یه جریمه‌ای میپردازه به عنوان برای اینکه حالا تأدیب بشه و این کار رو نکنه. علی کل حال کلمه لفظ بر من حرام هستی نمیتونیم بگیم که این طلاق هست و صراحتاً بگیم طلاق واقع شده، بلکه برمیگرده به اراده فرد. ببینید بعضی موقع فرد برای اینکه حالا عادت نافرمانی رو از خانمش دور کنه و اون رو مطیع خودش کنه و بخواد حرفاش رو بپذیره، دستوراتش رو اجرا کنه و اون کارهایی که اونو نمیپسنده اون انجام نده، حالا کسی رو بره منزل کسی یا کسی رو بیاد و یا سفرهای به هر حال متعدد و شاید بی معنا داشته باشه میخواد منعش کنه، خب تهدید میکنه برای اینکه اون رو تربیت کنه. میگه که اگر این کار کردی حد علاش میزنه دیگه، میگه بر من حرام هست، یعنی با شما نزدیک نمیکنم، نمیتونم کنم. قصدش به هر حال تربیت هست، قصدش یک نوع هدایت هست، نه اینکه میخواد اون رو طلاق بده. این میشه یک نوع قسم، حمل میشود بر قسم که حالا برش توضیح خواهیم داد، این مطلب رو تشریح خواهیم کرد و احیانا هم خب شاید تصمیم گرفته باشه که آخرین نکته اینه که حال اگر شما اصلاح نشدید، اگر شما تسلیم نشدید، اگر شما اون چی که من میخوام در این امر شما به هر حال ملتزم نشید، دیگه من به هر حال این زندگی به درد نمیخوره. شاید یعنی به هر حال به عنوان قطع علاقه و قطع علاقه زندگی و زندگی زوجیت این رو به هر حال بیان میکنه، هدفش هم اینه، یعنی واقع شدن طلاق. اگر قصدش این باشه طبعا طلاق واقع شد که حالا باز براش توضیح میدیم. ببینید رسول الله صلی الله علیه و سلم این امر براش واقع شد و حالا بنا به یک حادثه ای که پیش اومد خدا او زنانش رو به هر حال بر خودش حرام کرد، چنانچه خداوند میفرماید لما تحرم ما احل الله لك تبتغي مرضات ازواجك بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. میفرماید که ای پیامبر، چرا اون چیزی که خداوند بر شما حلال کرده بر خودت حرام میگردونی و در پی رضایت به دست آوردن دل همسرانت هستی؟ بعد از اون میگه قد فرض الله لكم تحلة ایمانکم، خداوند مشروع گردونیده، لازم گردونیده که از
خارج شدن از قسمتون که چه کارهایی انجام بدید، یعنی کفاره بدید، کفاره قسم. یعنی خود تحریم کردن رو در اصل به ما یاد داد که طلاق نیست. اگر مرد نیت طلاق نداشته باشه، هدفش طلاق نباشه، به این اصل نرسیده باشه که دیگه ادامه زندگی براش مشکل هست و نباید حالا دیگه در این امر بمونه، خب این میشه قسم. پس قسمت اول اینه که آیا این کلمه به عنوان طلاق واقع میشه؟ نه خیر، به عنوان طلاق واقع نمیشه اگر این نیت رو نداشته باشه، نیت طلاق نداشته باشه برد. پس میشه قسم که پس میباید ما نیت اون مرد رو از این صحبت، از این کلام بدونیم که نیتش چی هست. خودش میبایستی به هر حال واقعیت امر رو بیان کنه و بگه. اگر که معمولا حالا برای یک نوع میگیم که حالا تهدید هست و اینکه خانم رو مطیع کنه، به هر حال این حرفا رو میگن و به عنوان قسم. خب در اینجا این زن تا زمان کفاره نداده، طبعا بگیم که حالا این حالا ممنوعیت هایی بر خودش اعلام کرده که بهتر اینه که در اینجا برگرده به سر زندگی خودش و ادامه حیات زوجیه رو به هر حال در پیش باشه و کفاره متحمل میشه. همون کفاره قسم هست، چیزی دیگری نیست که حالا اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اهلیکم او کسوتهم او تحریر رقبه. این کفاره قسم هست که حالا 10 مسکین رو غذا دادن یا لباس دادن بهشون و یا اینکه به هر حال برده آزاد بشه که اگر پیدا نشد 3 روز روزه هست و ترتیب هست در اون 3 به هر حال که دیگر این برمیگرده به زندگی خودش و گناهی هم نداره. اما اگر طلاق نیتش باشه دیگه اینجا برمیگرده به همون اصول و ضوابط طلاق و همون قوانین طلاق میبایست اجرا بشه که حالا طلاق اول هست، در طلاق اول واقع میشه به حساب میاد. یعنی با این گفتن و اگر خانم اون کار رو انجام بده تا زمانی که انجام نداده که تموم شد، چیزی نیست دیگه، هیچ نه قسمی به حساب میاد که کفاره بده و نه هم طلاقی واقع میشه اگر نیتش طلاق باشه. پس اما اگر این کار رو کرد و مرد متوجه شد، قسمت اول سوالمون اینجاست که حالا میبایستی کفاره قسم بده یا اینکه طلاق بشه. گفتیم که طلاق واقع میشه. طلاق اگر باشه می طلاق اول هست که قانون طلاق این هست که اگر در طلاق اول به هر حال واقع بشه، طلاق اول واقع بشه، تا زمانی که عده وجود داره، 3 قروء 3 پاکی، مرد میتونه از عزم و اراده خودش برگرده و خانم رو به هر حال به عصمت خودش در بیاره و زندگی رو ادامه بدن. هیچ چیزی اضافه بر اون چیزی که بوده نیست و نمیخواد، یعنی مهری نمیخواد یا به هر حال عقدی نمیخواد، همون زندگی خودشون چیکار میکنن ادامه میدن. اما اگر طلاق آخر باشه، طلاق سوم باشه، دیگه طبعا این چیزا وجود نداره. یا اینکه اگر در طلاق اول باشه و مدت عده بگذره، باز خب دیگه زن راه خودش میگیره و مرد هم راه خودش، دیگر راهی برای بازگشت بدون عقد جدید وجود نداره. بدون عقد جدید وجود نداره. یعنی که حالا اگر 3 ماه گذشت یا بگیم 3 قروء گذشت، 3 عادت ماهیانه یا 3 پاکی بعد عادت ماهیانه بگذره، حالا دیگه مرد اگر بخواد برگرده و زن همچنین بخواد با هم اتفاق کنن که برگردن، حتما باید بره چیکار کنه؟ از ولیش خواستگاری کنه و عقد جدید ببندن و مهر جدید به هر حال معین کنه. یعنی میخواد تازه جدیدن یا میخواد بگم دوباره میخواد چیکار کنه؟ ازدواج کنه، عقد کنه. این قسمت اول سوالمون. اما قسمت دومشون که ایشون فرمودن اگر این کار بکنه و نگه به همسرش، این چی میشه؟ خب خیلی خطرناکه، خیلی بده. خب بسیار کار مشکل میکنه اینجا. اولا که شما اراده شوهرتون رو نمیدونید، اون خواهر اراده شوهرش رو نمیدونه که منظورش طلاق بوده یا نه. اگر منظورش طلاق بوده و این کار رو کرده، ببینید که ایشون دارن حرام مرتکب میشن. خدای نخواسته بگیم که ایشون دیگه یعنی زندگی زناشویی، زندگی زوجیه رو طبعا بر هم زده دیگه. حالا حق نداره باش همخوابی کنه، هم حق نداره باش زندگی کنه. خب نامحرم است دیگه. شما که از نیت ایشون اطلاعی ندارین. اگر نیتش طلاق باشه و شما اینو بخواد مخفی نگه دارید، در صورتی که این شرط کرده اگر این کار کنید طلاق مثلا واقع شده باشه، خب
شما بر اون حرام هستید. الان خودش گفته برای من حرام هستید. خب برای تحلیل این یا اینکه قسم هست باید کفاره بده و این گناهش برمیگرده، مرد که اطلاعی نداره، برمیگرده به کی؟ به زن. این زنه که میبایستی این گناه رو به دوش بکشه و این متحمل این گناه و این اسم بشه و در قیامت طبعا میبایستی جوابگو باشه، زیرا که چیکار کرده؟ چیزی رو مخفی کرده که نبایستی بکنه، زیرا که حلیت و حرام بودن این امر به این امر بستگی داره که ایشون رو چیکار کرده؟ اون رو مخفی نگه داشته و باعث تقوا حاصل کرد، باعث تقوا پیشی کرد و حقایق رو گفت. یا اینکه میتونید انجام نمیدید، بر اساس حالا شرط ایستادگی میکنید، یا اینکه اگر نمیتونید هم به هر حال براش واضح میکنید تا مرد تصمیم خودش رو بگیره، یا این ور آب یا اون ور آب دیگه. و اینکه بخواید شما هر دو رو داشته باشید این کار درست نیست. یعنی هم میخواید حالا فریب بدید شوهرتون تا اینکه زندگیتون به هر حال بگذره و هم میخواید اون کاری که از دیدگاه همسرتون نادرست هست میخواید انجام بدید و این کار بسیار خطرناکی نزد خدا و حرام دارید مرتکب میشید. سوال دوم ما سوالی است که برنامه قبلی ما به هر حال مطرح شده بود، اما از اونجایی که وقت به ما اجازه نداد ما این رو موکولش کردیم به این هفته و به این برنامه که امروزه میگیم که در حج یا عمره سوال کننده میفرمایند که ما را از لمس کردن و بوسیدن حجر الاسود منع شده ایم، یعنی نمیتونیم بریم نزدیک خونه به حال به خاطر همون بیماری کرونا. آیا این ثوابمون کامل گیرمون میاد یا نه؟ امیدوارم که به هر حال طبعا انما الاعمال بالنیات، اگر کارتون طبعا درش اخلاص باشه به لطف خدا که هست ان شاء الله و شما هم این اراده این به هر حال کردید که عبادتتون کامل و اون چیزی که شایسته هست انجام بدید، طبعا اون چیزی که نتونید انجام بدید هم خداوند اجرش براتون بنویسه. اولا مشروعیت لمس کردن و یا بوسیدنش، اولا که خود این سنگ چنانچه در احادیث صحیح اومده تنها سنگی است بر روی زمین که رسول الله فرمودن از جنت اومده. حالا کیفیتش و چیزهای دیگه ما نمیدونیم، علی کل حال در حدیثی است و ما این مؤمن هستیم بهش اعتماد داریم، به این حدیث ایمان داریم که این سنگ از جنت هست، چنانچه از حضرت انس روایت شده نزد امام احمد و امام ترمذی و دیگر صحاح اومده که الحجر الاسود من حجاره الجنه، سنگ به هر حال حجر الاسود که اومده این سنگ میگه که از جنت اومده و رسول الله صلی الله علیه و سلم در عباداتش در طوافش این رو مشاهده شده، چنانچه روایت شده رسول الله صلی الله علیه و اون رو بوسیده و اون رو لمس کرده و همچنین در روایت اومده که رسول الله صلی الله علیه و هنگام طواف در صورتی که سوار بوده بر وسیله سفاری خودش و در همونجا نزد حجر الاسود ایستاده با اون چیزی که وسیله داشته، اون عصایی که داشته اون رو لمس کرده و اون رو بوسیده. و باز احادیث اومده که به هر حال یا روایت اومده که علما چیکار کردن؟ اشاره کردن، یعنی تیسیر امور رو به هر حال در نظر گرفتن. اگر زمانی شلوغ باشه که نشه نزدیکش رفت، خب میشه اشاره کرد. اگر نزدیکتر باشه انسان چیزی داشته باشه بهش برسونه و لمس کنه، خب هست. مرحله دومش هست. مرحله اولش باز این که انسان خودش نزدیک حجر باشه و اون رو لمس کنه. این به هر حال طرق گوناگونی که ذکر شده و در احادیث اومده اینو میرسونه که این امر واجب نیست بلکه مستحبه، بلکه مستحب هست و سنت است. پس این رو داشته باشیم که لمس کردنش مستحب هست. تا بعد از میون برنامه مطلب رو ان شاء الله دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستید، برمیگردیم به مطلبی که به هر حال بحثش میکردیم و اون لمس و بوسیدن حجر الاسود هست. به هر حال گفتیم که حالا هم بوسیدنش و هم اشاره کردن یا با وسیله دیگر، وسیله چیزی اون رو لمس کردن و یا اشاره کردن هست که همه اینها رو حکم این رو میرسونه که چیه؟ مستحب هست. شاید یک سوال بیاد در لابلای این که آیا
چه زمانی هست هنگام شروع طواف یا هنگام انتها از طواف کافی هست، یا اینکه در هر طوافی باید باشه، یا اینکه در اولش یا در آخرش یا در هر دو مکان. به هر حال سنت اینه که انسان برسه به حجر الاسود میخواد شروع کنه این کار انجام میده، وقتی به حجر الاسود رسید برای شوط دوم بازم این کار انجام میده. یعنی در هر دوری که میزنه این سنته. اگر امکان داشته باشه، اگر میسور باشه، اگر مزاحمت ایجاد نشه و نکنید برای دیگران، مانعی نداره. اما اگر که شلوغ باشه و مشکل باشه، طبعا همون اولش یا هر زمانی که شما این رو بتونید انجام بدید سنته، بقیه نه، مانعی نداره. و ناگفته نماند که احیانا عدم ایذاء مسلمانان اولاتر شاید باشه بر اینکه شما اون رو لمس کنید. وقتی که شلوغ باشه، حالا افرادهایی هستند یا زنان میخوان این کار کنند، در صورتی که شلوغ مردان به هر حال به یک نحوی ازدحام به وجود آوردن، ها میخوان زنان از اینا رد کنن که ببرنشون برای که لمس کنن. خب نه، اولاتر این کارو نکنن، بهتر این که کارو نکنن. شاید بعضی موقع انسان مرتکب حرام هم بشه. در بین اون همه به هر حال سر و صدا و غوغایی که هست و فشارهایی که وجود داره، حالا بخواد کسی زنش و خانمش و مادرش و خواهرش رو میخواد ببره از وسط اینها به اونجا، و طبعا تصادم هایی پیش بیاد و این حرام هست و جایز نیست. پس بهتره که انسان این کار رو نکنه. و اما اینکه حالا نمیگذارن و نشده، بله ببینید این وقت زمانی هست که اولی الامر، حکومت، به هر حال کسانی که این اوامر رو در دستشون هست میدونن که انجام ندادن یا نزدیک این حجر نرفتن یا نبوسیدن چی اولاتره، زیرا که حفظ نفس و سلامتی مسلمانان در بر داره. شاید که به هر حال با این ویروسی که کثیر الانتشار هست و احتمال داره که از این جهت توسعه پیدا کنه و هر مسلمانی رو به هر حال که در اونجا هستن بهش برسه و اصابت کنه، خب برای حفظ جان اونها چه کار میکنن؟ مانع به خرج میدن و موانع میذارن که کسی نزدیک حجر اسود نره و به هر حال هنگام طواف اون رو لمس نکنه تا به هر حال اصابت ها کمتر بشه یا اینکه نشه اصلا ان شاء الله. خب این اولویت داره، زیرا که حفظ جان مسلمان اولاتره بر این یک فعل. این فعل خودش سنته، اصلا اصل سنته و انجام ندیدن گناهی ندارید. حالا بگیم که این فضل گیرتون نیومده، و اما اگر که نتوانید انجام بدید و برای حفظ سلامتی خودتون و دیگران و برادران مسلمانتون این کار رو نکنید، خب طبعا اون اجر ثواب براتون نوشته خواهد شد و ثوابشو خواهید برد و شما اینجا دیگه بهتره که این کار رو نکنید و تسلیم امر بشید و واگذار کنید به خداوند عزوجل تا اینکه اجر و ثوابش بتون بده، و طبیعی است که همین صورت هست و خواهد بود. سوال دوم ما اینه که برمیگردیم میگه اگر کسی قضای روزه رمضان داشته باشه و اون رو باطل کنه، یعنی در زمانی که میخواد قضا کنه، در زمانی که قضا شروع کرده اون قضا رو باطل کنه، حالا مقاربت باشه هر چیز دیگه میخواد باشه، میگه آیا اونجا کفاره وجود داره؟ اگر وجود داره کفاره اون چیست؟ همانند رمضان هست؟ اگر توضیح بدید ممنون میشیم. به هر حال خداوند همه را هدایت کنه و توفیق بده که عبادت رو به نحو احسن انجام بده. ببینید برادران و خواهرانم، انسان وقتی که عبادتی رو شروع کرد، اگر قضا اون عبادت تطوع باشه، خب بهتره که این رو تمام کنه و اون رو باطل نکنه و به اتمام برسونه. حتی بعضی از علما و مذاهب اسلامی این رو حرام دونستن. انسان مختار است که انجام نده، اما وقتی که وارد شد دیگه باید به آخر برسونه اون رو، تساهل به خرج نده در ادای اون. و علما بیشتر بر این هستن که اگر یک فعل واجبی رو شروع کنه، مثلا نظر، روزه نظر کردین برای خودتون واجب کردین دیگه، واجب نبوده در اصل شرع اما شما واجب کردین برای خودتون، یا اینکه قضایی هست که میبایستی به هر حال بگیرین و شما شروع کردین در غیر از رمضان، حالا واجبتونه که این رو ادامه بدین و به پایان برسونین. این واجبتونه و حق ندارین به هر حال باطل کنید. اگر باطل کردین نه به وسیله با عذر شرعی البته، حالا دیگه این طبعا گناه دارید. بعضی از علما بر اینن، اما بعضی از علما میگن نه خیر، گناه ندارید
اما بهتری بود که رو انجام میدادید و به آخر میرسوندید. حالا که نتونستید و نشد یا به هر نحوی اون رو باطل کردید، برمیگرده به این که شما روز دیگه به جاش غذا بگیرید. آیا قضای اون روز وجود داره یا اینکه کفاره وجود داره؟ ببینید اون روز که شما شروع کردید برای قضای یک دینی که داشتین، اون دین تا زمانی که ادا نشده کامل و اونچنان که شایسته هست مونده در ذمت شما، در عهده شما مونده دیگه. اگر شما کامل کردید تموم شد، اون بدهی رو دادین و پرداخت کردین تموم شد. اما اگر به آخر نرسونید همون میمونه. پس قضایی که مونده قضای اون اصل هست، نه این روزی که شما شروع کردید. این قضا نداره، این روز دیگه قضایی نداره و اون احترام اون ایام رمضانی که وجود داشته هم نداره. یعنی ببینید کفاری که مترتب میشه انسان اگر بخواد با مقاربت روز رمضان رو به هر حال باطل کنه، طبعا کفاره داره. حال اگر این در غیر از رمضان باشه کفاره نداره. چرا؟ زیرا که ایام رمضان یک حرمت خاصی داره، اما روزهای غیر از رمضان که حالا قضای رمضان درش واقع میشه، اون حرمت که رمضان داره و ما روزهای رمضان داره اون نداره و به هر حال در نظر گرفته نمیشه. پس کفاره وجود نداره. حالا شما به هر نحوی که این روزه قضاتون باطل کرده باشید، با مقاربت باشه یا اینکه چیزی خورده باشین یا نوشیده باشین یا به هر حال هر وسیله‌ای که باشه شما انجام داده باشید، دیگه کفاره وجود نداره و قضا رو حتما اون قضای اصل رو میبایستی در ایام دیگری چیکار کنید؟ به جا بیارید و انجام بدین. سوال بعدی ما برادری یا خواهر میفرماید که اگر زنی هنگام عقد شرط کنه که بعد قبل از هر چیز وسایل منزل از سرد کننده و گرم کننده و وسایل اینا و وسایل مطبخ آشپزخونه کاملا آماده باشه تا اینکه به هر حال رضایت بدهد و عروسی کنه. حال اگر به یک نحوی توافق شد و اون مرد قسمتی این شرط رو به وجود نیاورد، یعنی ظاهرا وسایل همش فراهم نکرده، مثلا آیا زن حق مطالبه اون رو دارد یا اگر قبول نکرد حق طلاق گرفتن دارد یا خیر؟ خب مسائل ظاهرا خیلی شدت گرفته که دیگه حالا به مجرد عدم حالا فراهم کردن بعضی از وسایل خونه که حالا شاید قشنگی زندگی خود مرد هم داره به حساب میاد، حالا بخواد زن حق مطالبه طلاق کنه. ببینید اولا خب طبیعی است که حق با زن هست. در اینجا میگیم که نه اینکه حق طلاق کنه، اینکه مطالبه کنه به اون وعده‌ای که داده شده بهش. المسلمون علی شروطهم، شما قبل از اینکه ازدواج کنید زمانی که خواستگاری از این دختر کردین به هر حال عهده‌دار شدین که اون خواسته‌هاش رو به جا بیارین، وسایل خونه، وسایلی که بالا برای خودت هم هست. خب فکر کنید که شاید خانمی باشه که نمیتونه لباس رو با دست بشوره، حتما باید به هر حال ماشین لباسشویی باشه و ظرفشویی باشه و مسائل دیگه، زیرا که منزل پدرش این اوقاتش رو صرف این چیزها نمی‌کرده و نمیتونه. حالا شما هم قول دادید بهش، حالا پس سزاوار است. اصل اینه که شما این وسایل رو حتما فراهم می‌کردید قبل از ازدواج با اون. حالا اینکه ایشون از خوبی خودشون بگیم رضایت دادن و ازدواج کردن با شما که حالا فرصتی هم داشته باشید تا اینکه کم کم فشار به هر حال رو دوش شما واقع نشه، مصارف و اینا، حالا میگه کم کم چیزها رو هر ماه چیزی رو فراهم کنید. دیگه نباید این رو به دست فراموشی سپرد و یا اینکه مخالفت کرد یا خلاف وعده کرد و اون رو به هر حال یک وسیله قرار بدین که خدای نخواسته دیگه شما بخواید سوء استفاده کنید و این وسیله باشه برای حالا یک بگیم که اذیت و آزاری و ناراحتی برای خانم و افسردگی برای ایشون. پس سزاواره که انسان شرطی که داد، وعده‌ای که داد بهش عمل کنه، یا اگر نتونستین لااقل بیایید و عذرخواهی کنید و برنامه ریزی کنید تا اینکه هم ایشون شاد بشن و مطمئن باشن و هم خودتون از این خلاف وعدگی در بیایید و اینکه گناهی براتون درست نشه. پس
ایشون هر زنی حق داره هنگام عقدش و ازدواجش که به هر حال میخواد کنه شرط کنه من میخوام درسمو کامل کنم، من میخوام سر کار باشم، در اداره‌ای که زندگی کار میکنم کارمو ادامه بدم تا آخرش، یا اینکه من نمیتونم سفر کنم با شما به خاطر حالا کار و زندگی و پدر و مسائل دیگه. خب اگر مرد پذیرفت این به هر حال این شروطش رو، خب میخواد قبول میکنه، نمیخوادم قبول نمیکنه. به عنوان مثال شاید کسی زن بخواد و بخواد سفر کنه، کار مرد در جای دیگر هست، نمیتونه حالا همسر جای دیگه باشه، خب زنم میگه که من نمیتونم این کار کنم، خب همونجا اتفاق میکنن دیگه، خب نمیشه. یا اینکه مرد قبول میکنه و اینکه مرد چیکار کنه صرف نظر میکنه. اما اینکه شما وعده بدید و بعد بخواید سرباز بزنید این کار درستی نیست. اولا قسمت دومش این که زن حق طلب طلاق داره یا نه. ببین خواهرم، شما حق داشتید خودتون رو تسلیم نکنید، شما حق داشتین به هر حال تن در ندین به ازدواج و به عروسی کردن با این آقا تا زمانی که شرطها رو کامل ادا نکنه. این به هر حال میتونستید این کار رو بکنید که شما به هر حال حالا تیسیر امور کردین و باش همکاری کردین و اومدین باش کنار اومدین و عروسی کردین. اما بعد از اینکه عروسی شد و شما به هر حال تنزل کردین از حق خودتون، یعنی چیزی رو مثل که عملا چیزی بهش بخشیدین، یعنی یک مهلتی رو بهش بخشیدین، درسته؟ حالا دیگه شما حق طلاق شرعاً بگیم که شاید برات جایز نباشه، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و آله در یک حدیثی میفرمایند کسی که هر زنی که طلب طلاق کنه من غیر بأس یعنی بدون یک مشکلی سختی که حالا موانع ادامه حیات باشه باش، چیکار میکنه؟ میگه بوی جنت رو نمیشنوه. و از ترس این که مبادا انسان یک خانومی با این بخواد طلب طلاق کنه نکنه به هر حال شامل این حدیث باشه، گفتن که جایز نیست برای زن طلب طلاق کنه در اینجا، مگر این که حالا به یک نحوی باشه که مرد حالا اخلاقاً شبهن از هر جهت این در حدی نباشه که زن بتونه براش باش زندگی کنه، باش بمونه. خب مرد زبان بد داره، بدگویی میکنه، فاش میده، کتک میزنه، بگیم حالا نعوذ بالله، و شکلاً به هر حال حالا این زن تحمل میکنه. یعنی به هر یک علتی که باشه که واقعا دادگاه ما رضایت بده به طلاق گرفتن شرعاً از نظر شرعی، خب بگیم مانع نداره، و الا بگیم که به مجرد این که وسایل رو آماده نکرده شما طلب طلاق کنید، این شاید سزاوار نباشه و حرام باشه و جایز نباشه خواهرم. پس بهتره که انسان تحمل کنه یا اینکه باش کنار بیاد و تا اینکه به نتیجه برسن و ادامه حیات پیدا کنه. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعضی من برنامه‌مون ان شاء الله مطالب رو ادامه خواهیم داد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، بر بگردیم به برنامه‌مون. و آیا درست است که ازدواج در ماه شوال یعنی بعد از رمضان میگه که سبب میشه که زندگی برای انسان خوش نگذره؟ ببینید این یک نوع اعتقاد باطل هست و اصل هست که حتی قبل از اسلام هم بوده. خوشی زندگی زمان و تاریخ 13 باشه یا اینکه تاریخ فلان باشه یا اینکه روز حالا فلان روز باشه، فلان ماه باشه، سعادت و خوشبختی طرفین به این چیزها بستگی نداره، اصلاً اصالتی نداره. در فلان شهر باشه ما به سعادت و خوشی میرسیم، در فلان ماه باشه بله، در فلان ماه باشه نه بدی میاره، به الان منجر به خیلی چیزهای دیگه میشه. در فلان روز اگه باشه همچنین روز نامبارکی هست. نه، چه بسا که یک روز در همون روز یکی از جماعتان نزدیکان شما فوت کنه، روز بدی هست، و در همون روز باز شاید 2 فرزند به هر حال از جماعتان و خویشاوندان و نزدیکان شما به هر حال
چشم به دنیا بگشویند و بهترین روز و مبارکترین روزهای ایام زندگیش باشه مثلا. خب همون لحظه، همون زمان خوشی نمیاره. این شمایید که به هر حال با برنامه‌ای که دارید، با اهدافی که دارید، با تقوایی که دارید، خب بهترین ایام میتونه باشه. انسان در لحظاتی که سرباز میزنه از دین و عقیده خودش و گناه رو داره میکنه، بدترین ایام هست، زیرا که محاسبه باش میشه خواهد شد. و همون روز که در تقوا و در خوبی و عبادت بگذرونه، بهترین ایام هست و بهترین ساعات زندگیش هست، زیرا که انعام براش داده میشه و نوشته میشه. ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها، عایشه بنت صدیق رضی الله تعالی عنهما جمیعا میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و سلم با من در شوال عقد بسته و در شوال ماه بعد با من ازدواج کرده و میدونید که ام المؤمنین بهترین بگیم و محبوب ترین زنان رسول الله صلی الله علیه و سلم نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن. و تا اونجایی که از رسول الله صلی الله علیه و سلم پرسیده میشه محبوب ترین افراد نزد شما کیه یا رسول الله، اون مرد خب سوال کننده قصدش از مردانی هست که حالا دور و بر رسول الله باشند، صحابه ها یعنی اصحاب. ایشون میفرمایند که خب دیگه معلومه عایشه یعنی خانمش. ایشون گفتن که یا رسول الله قصدم از مردان بود. خب پدرش. به هر حال میدونید که پس شوال اونایی که این رو گفتن بنا به معناست. خب شوال یعنی چیزی که برطرف میکنه، برداشته میشه، به معناش اینه که حالا یعنی کنار میزنه، بلند میکنه، یعنی نه که رفع میکنه بلکه برطرف میکنه. معناش تقریبا به این صورت از نظر لغوی. شاید از نظر لغوی این رو دارن بررسی کردن و گفتن که حالا از نگاه معنا این هست. ببینید تشاؤم به هیچ عنوان درست نیست و صحیح نیست و سزاوار نیست برای یک مؤمن که در کارهاش تشاؤم داشته باشه. تشاؤم رو یعنی به فال بد گرفتن، تشاؤم یعنی به فال بد گرفتن، بلکه سزاوار است که انسان هر چیزی رو به تفاعل بگیره نه به تشاؤم. تفاعل یعنی فال نیک بستن و به رسول فرمود فال نیک همون کلام خوب هست، یعنی که وقتی کلام خوبی رو بشنوید شما تعبیر به خوب کنید. خب مثلا آقای مثلا نصرالله اومد، خب میگه داره نصر و نصرت هست، داره بر پیروزی و موفقیت در زندگی است، الحمدلله پس ما موفق شدیم. ببینید اما نه اینکه حالا اون رو تعویل کنید، یا اینکه انسان اگر صدای حالا پرنده‌ای بشنوه اون رو تعویل بد کنه، یا اینکه مرده‌ای رو ببینه تعویل بد کنه. اصلا این چیزها اصلی نداره در اسلام و در دین و خودتون رو مشغول این چیزها به هیچ عنوان نکنید و وقت خودتون رو صرف این نکنید، زیرا که اصالت در این نیست، بلکه همچنان که خدمت عرض کردم خوشبختی در انسان خودش برای خودش به دست میاره. این خود انسانی که اوقات زندگی خودش رو میتونه به بهترین زمان مبدل کنه یا اینکه به بدترین اوقات. پس سزاوار نیست که شما خودتون رو مشغول این امر کنید و این کار رو. یک سوالی است که میفرمایند، سوال کننده میفرماید که برادرم فوت کرده، یه همسر و چند دختر و پسر داره و مادرمون هم در حیات هستن. میراث ایشون تقسیم نشده، مادرم حق خودش رو میخواد اما خانمش به هر حال حاضر نیست که این کار کنه، یعنی اموال رو تقسیم کنه. آیا ما میتونیم چه کار کنیم؟ مادرم حق داره حق خودش رو مطالبه کنه یا نه؟ اصل اینه که بعد از اینکه فوت کرد شخصی اموالش رو چنانچه خداوند دستور داده در قرآن به هر حال به مستحقین برسه. اونهایی که میراث بر هستن، اونهایی که حق ارث دارن و براشون مشخص شده، حق خودشون رو بگیرن. این اصله و نبایستی تأخیر کنن. تأخیر در این مسئله اصلا شرعاً درست نیست، صحیح نیست. اگر این امر تأخیر درش بهتر بود، حتما خداوند عزوجل این امر رو به هر حال واگذار میکرد به امت، به پیامبر و به دیگران، بلکه خداوند عزوجل خودشون در قرآن این اموال رو چنانچه سزاوار هست تقسیم کرده، دیگه برای کسی نگذاشته که بخواد درش تصمیم گیری کنند.
پس سزاواره که حالا هر کسی بخواد باشه، همسر برادرتون باشه، همسر میت باشه، بچهای میت باشه باشند یا پدر مادرشون، میبایستی این حق رو چیکار کنن؟ جدا کنن، مشخص کنن که هر کسی بتونه حق خودش رو ازش استفاده ببره و به کار بگیره در اون چیزی که لازم داره، نه این که کسی بخواد کسی دیگری رو منع کنه. شرعاً درست نیست و حقم نداره، نه در قانون و نه در شریعت و نه در نزد عقلا، که کسی اون چیزی که خداوند براش نوشته، حقی رو براش معین کرده، شما بخواید اون رو منع کنیدش. نه خیر. خب طبعا حقوقی که هست بین فرزندان برادرتون و مادرشون که زن برادرت هست و مادر و پدرتون که حالا اگر در حیات باشند، اینها حقی دارن از این مال که حق پدر و مادرتون هر کدومشون 1/6 میبرند و بقیه که ما زن هست که 1/8 هست و باقی مونده برای فرزندان برادرتون هست، فرزندان میت، حالا چه دختر چه پسر، که للذکر مثل حظ الانثیین، که پسر 2 برابر دختر به هر حال اینجا میبره. پس مادرتون حق داره حق خودش رو مطالبه کنه و حق داره که قانونا اون رو بهش برسونن و بهش بدن و بتونه چیکار کنه. حالا اگر فکر کنید که اموال برادرتون، فرزندان و مادر بچه ها میخواد درش حالا اون رو به کار بگیرن، در تجارت به کار ببرن، یا تجارتی که هست میخوان ادامه بدن تا اینکه امرار معاش کنن و درآمدی داشته باشن از یک جایی، خب این معنی نداره، اما حق به هر حال این مادر بزرگ رو برای بچه ها حساب کنن، حقش رو بهش بدن یا حقش رو ازش بخرن یا حقش رو به یک نحوی مبادله صورت بپذیره، یا اینکه براش بالاخره مشخص بشه که از شما بذار با ما باشین، از درآمد این قسمت که به هر حال 1/6 شما هست ما بهت میدیم، تموم شد. خب شاید راضی هم بشه اینکه خب یک سرمایه داشته. فکر کنید که حالا ایشون یک به هر حال یک دکانی دارن، سوپرمارکتی دارن، تجارتی داره، شرکتی داره، چیزی داره. خب ما نمیتونیم، شما نمیتونید، یا دوست ندارن اونها این شرکت رو از دست بدن، خراب کنن. خب 1/6 میمونه برای این مادر خب که مادر بزرگ بچه ها هستن دیگه. خب بشینن صحبت کنن که حق شما در اینجا محفوظ هست، حالا یک سندی بنویسن و ثبت کنن شرکت که این جزءش 1/6 مال اینه، مال همین به هر حال مادر اون پسر هست یا که مادر بزرگ این بچه باشه. خب مطمئنا ایشون قبول خواهند کرد و اگه قبول نکنن ایشون میتونن ازش به حساب سهم خودش رو چیکار کنن، ازش بخرن، خریداری کنن، حالا به یک نحوی تا اینکه این پیرزن و این مادر هم به هر حال حق خودش برسه و در اون چیزی که میخواد چیکار کنه، به کار بگیره. اینکه شما تأخیر کنید کار درستی نیست. متاسفانه این وجود داره در این ایام، در هر شهری که خودمون داره به هر حال دوستان زندگی میکنن با ما هستید، مطمئنا این براتون پیش اومده که فرد فوت کرده، مالاش مونده، بعد یکی از بچه‌ها فوت کردن، بعد بچه‌هاش موندن، بعد یکی، یعنی این که 2 الی 3 نسل متاسفانه این اموال مونده و تقسیم نکردن و چه بسی از این افرادها بهش اضافه شدن، چه بعضی از اینها فوت کردن و بزرگترین مشکل برای اینکه حق و حقوق به دیگران، به افرادش برسه به وجود آوردن و همش برمیگرده به یک همون اصل اول که حاضر نشدن میراث رو همون زمان اول تقسیم کنن. فکر کردن که چه کار بدی میخوان انجام بدن، چه کار بدی دارن انجام میدن، در صورتی که بهترین کار اینه که حق و حقوق دیگران چیه به اعصابش برسونن و این نبایستی بمونه که این مشکل پیش بیاد. حالا فکر کنید که الان فکر کنید پدرتون، یعنی پدر پسر که فوت کرده، حالا این که پسرش هست فوت کرده، باز حقی از مال پدرش هم داشته دیگه، حتما اونم تقسیم نکردن دیگه، درسته؟ حالا چه کار میشه کرد؟ ایشون برادرتون که فوت کرده، مانند شمایی که الان داره سوال کردید برای زن برادرتون و برای بچه‌هاش این سوال رو به هر حال مطرح کردید، الان ایشون مانند شما حق داشتن هستن از مال پدرتون. فکر کنید که حالا زمین‌هایی داشته و این مسائل، حالا اینها هم مونده. این که باید هرچی سریعتر به هر حال حالا به خانم برادرتون گفته بشه، قانعش کرد که حالا اگر تبادلی صورت بگیره تا اینکه به یک نتیجه و نقطه عطفی برسین، این اولاتره و این بهتره
و که حق حقوق ها به هم دیگه برسه و این سزاوار هست که این کار رو انجام بدین، نه اینکه شما اینو بمونید. سال بعدی که سال قشنگی است که میگه آیا منبر امام روز جمعه که معمولا خطبه میخونن آیا بهتره، این درسته که از سمت چپ قرار بدیم یا اینکه میبایستی از طرف راست بگیم؟ اون چیزی که ما میبینیم و دیدیم تا به حال همه منبرها که روز جمعه خطبه میخونه از یک طرف هستن، یک طرف محراب. این آیا این سلیقه است یا اینکه وارد شده هست در دین؟ خب ترکیزی جالبی است که ببینید وقتی شما وارد مسجد جامع میشین، روبروی شما که محراب هست، الان طرف راست شما منبره که امام روش به هر حال خطبه میخونه و تمام مساجد ها تا اونجایی که من دیدم و فکر کنم شما هم دیده باشین، اکثر مساجد یا اکثر مساجد که نباشه حالا پله گذاشته باشن، معمولا به اون صورت در اونجا قرار میدن. آیا این وجهه شرعی داره یا اینکه سلیقه‌ای است؟ امام نووی رحمه الله در کتاب المجموع در این باره میفرماید که میگه که این امر مستحبه. میگه زمانی که منبر برای رسول الله صلی الله علیه و آله درست کردن در قسمت راست محراب قرار دادن، میگه بعد تشریح میکنه که قسمت راستش یعنی وقتی شما در محراب ایستادید میخواید نماز ببندید رو به قبله هستید، طرف جهت راستتون. یعنی چی؟ یعنی اگه بخواید برعکس بیسی طرف چپتون میشید. یعنی در اصل طرف چپ محراب هست وقتی که محراب رو به مأموم بشه، اما وقتی شما روبروی محراب ایستادین یعنی طرف راستشون که طرف راست محراب بشه. میگه این سنت عملی است که از زمان رسول الله صلی الله علیه و آله چیه باقی مونده و از همین جاست که تمام مساجدها و اکثر مساجدها این منبر رو به این طرف قرار دادن و این از این جهت وجهه شرعی داره و سلیقه‌ای نیست، بلکه بهتر و اولاتره که انسان تبعیت کنه از اون چیزی که از رسول الله صلی الله علیه و سلم به جا مونده و به هر حال به ارث بردیم. ظاهراً وقتمون به پایان رسیده و در آخر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.